شب‌های دراز به خوابی کشیده با یادی تویم. ای عزیزی به دل نزدیک و از چشم دوری من. هرچند در غریبی زندگی دشوار است. آره، غربت انسان را به درد می آرد. اما من بجز غم و غصه تو مشکلی دیگری ندارم. باورم کن، همیشه با یادی تویم، با یادی توی سنگ دل، با یادی توی به عهد و به پیمان. تو مهر افروز نام داری. آره، افروزنده مهر و محبت، و باید سر تا پا مهر باشی، محبت باشی. اما افسوس جای عشق، محبت، صمیمیت و صداقت گویا در قلبت سنگ جای دارد. بیرحمی، بیوفایی، عهد شکنی، بی‌پیمانی. آره، کجا شد صحبت‌های گرم و صمیمیت؟ کجا شد آرزوهای شیرینت؟ کجا شد از عشق، دوستداری، ساعتها صحبت کردنت؟ بگو مهری من، کجا شد این همه؟ کجا شد آن گریه های زارت به خاطر من؟ کجا شد آن شرح ها و پیام هایت؟ بگو کجا شد؟ از من چه خطایی رخ داد؟ چرا دور گشتی؟ به یگان مشکلی، بدون رخ دادنی کم بودی. من با تمامی هستی دوستت می‌دارم و دیوانه عشقت هستم. به تو زندگیم را تصور کردن نمی‌توانم. باورم کن، تو معنی حیاتمی، تو رنگینی زندگیمی. مهر افروزی من، خواهم دلی به مهرت پر مهر شود. امروز نمی آیی، پگاه دیر شود. یک عمر دل از وصال تو سیر نشد. شاید که به امروز دیده ام سیر شود. این سخنان قلب نوروز جان یاروف است، یک جوان تاجیک که امروز در غربت است و این همه به خاطر عزیز دلش مهر افروز است. خانه آباد می خواهم تو را، خانه آباد می خواهم تو را، زندگی شاد می خواهم تو را. بیغمی نورستگی پیوستگی، طفلکی نوزاد می خواهم تو را. مهرانه جان، خواهرک شیرینم، بگذار پروردگار نخستین فرزند را برایت سالم و صالحه عطا فرماید. فرزند بهترین نعمت و شیرین ترین میوه عمر انسان است. بگذار پروردگار همه بنده هایش را به این نعمت میسر بگرداند. آمین. مرو از من که با تو می رود دنیای رنگینم. مرو از من که با تو می رود غمهای شیرینم. اگر با من گلی رویت نباشد
خار خواهم شد. مرو از من که با تو می رود ایام گلچینم. مرو از من، مرو. می روم از پیش چشمانت، تو را دیدن نمی خواهم. با چشمی بی وفای تو نظر کردن نمی خواهم. می رو از پیش چشمانم با دوری ها. مرا کشتی ولیکن من تو را کشتن نمی خواهم. بیا بس کن مکن زاری که اکنون دیر شد، دیر. دیگر حرفی دروغت را شنیدن من نمی خواهم.